آقایی با حال خیلی بد و چشم گریون اومد پیش من، گفت با خانمم چندین ساله که ازدواج کردیم. وقتی ازدواج کردیم خانم من 20 سالش بود. اون موقع به من گفتش که من خیلی دوست دارم دانشگاه برم، خیلی دوست دارم پزشکی قبول شم، تو منو حمایت بکن، بذار من رشته دلخواهمو قبول شم. بهش گفتم ببین من واسط هر کاری میکنم، همه جوره حمایتت میکنم که تو اون چیزی که دوست داری رو قبول بشی. خانمم شروع کرد به درس خوندن، آماده شدن برای کنکور. توی این مسیر من همه چی براش فراهم میکردم، یعنی از خودم میزدم که اون همه چیش فراهم باشه. یه موقعی حتی خودم نمیتونستم واسه خودم یه تیشرت بخرم. گذشت و خانم من رفت کنکور داد. جواب کنکور اومد، پزشکی تهران دانشگاه آزاد قبول شد. اون شب انقدر ما خوشحال شدیم، همدیگه رو بغل کرده بودیم و اشک میریختیم از شدت خوشحالی. به همه شیرینی دادیم، همه جا شیرینی پخش کردیم. تا خانم من رفت دانشگاه و مشغول درس خوندن بود. تو این مدت خیلی به من فشار میومد، هزینه‌های دانشگاه آزاد خیلی سنگین بود، ولی من همه تلاشمو میکردم که اون بتونه به بهترین شکل ممکن درسشو بخونه. تا اینکه مدرکشو گرفت، شد خانم دکتر. هر روز با همکاراش میرفت بیرون، وقت میگذرون. هیچ وقتم به من نمیگفتش که تو هم با من بیا، تو هم با ما بیا بریم بیرون. بعد از یه مدتی اومد بهم گفتش که من خجالت میکشم تو رو با همکارام ببرم بیرون، ما جایگاه اجتماعیمون دیگه به هم نمیخوره، من طلاق میخوام. اون لحظه من شوکه شدم که این چی داره میگه؟ من طلاق میخوام؟ من این همه براش تلاش کرده بودم، هرچی بهش گفتم کوتاه بیا، ما هم دیگر دوست داشتیم، چرا یه دفعه انقدر نظر دعوت شد؟ کوتاه نمیومد که نمیومد. میدونی من بهش چی گفتم؟ گفتم تو کار اشتباهی نکردی که خانم تو حمایت کردی، تو اون موقع بهترین تصمیمی که میتونستی و برای زندگیت گرفتی. شاید اگه منم جای تو بودم همین کارو میکردم. فقط میدونی مشکل چی بود؟ ظرفیت خانومت کوچیک بود. تو به خاطر کوچیک بودن ظرف اون نباید خودتو سرزنش بکنی. خیلی وقتا پیش میاد ما خودمون توی رابطه هامون هم اینو داریم میبینیم که به خاطر کوچیک بودن ظرفیت یه نفر دیگه خودمون رو سرزنش میکنیم، در صورتی که ما مقصر نیستیم. ما کار درستی رو انجام دادیم، ما مسئول کوچیک بودن ظرف بقیه نیستیم. به قول حافظ در تنگنای حیرتم از نخوت رقیب، یا رب مبادا آن که گدا معتبر شود.